معمول کارتون انجام میدن، بعد شما تلفن اینا ببرید تمام شد. تا اون که با تجاوز گورش رو با دو دستش تو خاک این وطن کرد، ما راهمون همینه، با اهل ظلم تدبیر، با اهل مهر لبخند. هیهات من نزله، هیهات من نزله، با شور و با تلاطم تو دستمون همیشه شمشیر مستطعتم. سربازهای رهبر موندن تو راه حیدر، سربازهای رهبر موندن تو راه حیدر، اما